در پروژه 16 طبقه اداری تجاری هستیم که به روش تاپ داون ساخته میشه. روش تاپ داون یکی از روش‌های نوین ساخت هست که به صورت از بالا به پایین ساخته میشه، از تراز 0-0 به ترازهای منفی. یکی از تفاوت‌های اصلی روش تاپ داون با روش‌های دیگه در زمان اجرای فونداسیون هست. در پروژه‌های مرسوم معمولاً فونداسیون در ابتدای زمان ساخت اجرا میشه، در حالی که در پروژه تاپ داون فونداسیون در نیمه پروژه یا نزدیک به انتهای پروژه اجرا میشه. سوالی که به وجود میاد این هست: پس تا زمان اجرای فونداسیون بارهای استاتیکی سازه شامل بارهای ستونها و تیرها توسط چه المانی تحمل میشه؟ بارهای سازه تا زمان ساخت فونداسیون توسط شمع‌های موقت تحمل میشه. بنابراین اولین قسمتی از سازه که ساخته میشه در پروژه‌های تاپ داون شمع‌های سازه هست. چاه‌هایی در موقعیت ستون‌ها حفر می‌کنیم، ستون‌ها رو در موقعیت نهایی خودشون جانمایی می‌کنیم، بتون شمع‌ها رو می‌ریزیم و بعد از اجرای کلیه ستون‌های پروژه از تراز 0-0 شروع به خاک برداری می‌کنیم. پس از خاک برداری ابتدا دیوارهای پروژه و بعد تیرهای اصلی، سپس تیرهای فرعی و در نهایت سقف هر طبقه رو اجرا می‌کنیم و به طبقه زیرین میریم. همزمان با اجرای طبقات منفی امکان اجرای طبقات مثبت هم وجود داره. در پروژه‌ای که ما هستیم زمانی که به تراز فونداسیون رسیدیم 4 استیج از 5 استیج پروژه اجرا شده و این باعث کاهش زمان ساخت در اجرای پروژه و بازگشت مناسب سرمایه در پروژه خواهد شد. پس از اجرای فونداسیون استیج 5 و وید عبور خاک تکمیل خواهد شد و پروژه به پایان خواهد رسید. برای دونستن نکات بیشتری از پروژه‌های تاپ داون با من همراه باشید.